سلام، به آرزو تایم خوش اومدین. من آرزو هم و امروز میخوام براتون این کرم کاکائوی خوشمزه رو درست کنم. کرم کاکائو یا همون نوتلا اصلش اینه که با فندوق درست میشه، یعنی کرم کاکائوی فندوقیه. ولی خب به خاطر قیمت بالای فندوق شما میتونین جایگزین از بادوم زمینی هم استفاده کنین، ولی من این آموزش رو با فندوق بهتون میدم. منتها موادش هیچ تفاوتی نداره، همون مقدار رو شما میتونین بادوم زمینی جایگزین کنین. فقط این آموزش رو تا آخر ببینین، بهتون قول میدم که بعد دیدن این آموزش به راحتی بتونین توی خونتون کرم کاکائو یا همون نوتلا رو درست کنیم. خب اول از همه یه لیوان فندوق رو توست میکنیم. شما برای توست کردن فندوق هم میتونین از مایتابه استفاده کنین، هم میتونین از فر استفاده کنین. و اینکه اون لیوان هم شما هر لیوانی که دوست دارید میتونید پیمونه قرار بدین. من حالا از این پیمونه ها دارم استفاده میکنم. فندوقامو میریزم توی مایتابه و با حرارت متوسط تفت میدم تا قهوه‌ای بشن. همینطور که میبینین پوستشون داره جدا میشه. به این حد که رسید میریزمشون توی دستمال. پوست بعضیشون با یه اشاره جدا میشه، ولی برای اینکه همه پوستا رو جدا کنیم اینطوری با دستمال به هم میسابیمشون. خب اینا تموم شدن. خیلی هاشون خیلی راحت پوستشون کنده شد، خیلی هاشون هم پوست منو کندن تا پوستشون رو کندم. حالا میریزمشون توی میکسر و میذارمش روی دور کن تا همشون خورد بشن. هر چند دقیقه اینجوری قشنگ زیر و روشون میکنم. هر بار که میکسر رو خاموش رو روشن میکنید اول با دور کند روشن کنید، بعد کم کم دورش رو تند بکنید. همینطور که میبینین کم کم دارن خمیری میشن. توی این مرحله به فندوق یه قاشق غذاخوری روغن اضافه میشه، ولی من به خاطر اینکه سالم تر باشه اضافه نکردم و به نظرم هم نیاز نداره که اضافه کنین. خود فندوق به اندازه کافی روغن میندازه. حدود 20 دقیقه میزنیم تا به این حد صاف و رقیق بشه. حالا بهش نصف قاشق چایخوری اسانس وانیل اضافه میکنم، 1 پینچ نمک و نصف پیمونه آیسین شوگر که اونو توی چند مرحله طی هم زدن بهش اضافه میکنم. 1.5 قاشق غذاخوری هم پودر کاکائو تو شلک میکنم. پودر کاکائو رو هم تو 2 مرحله بهش اضافه میکنم. مقدار پودر کاکائوتون بستگی به کیفیت پودرتون و رنگ و تلخیش هم داره. قشنگ بوی کرم کاکائو میده. البته هنوز نیاز داره به هم زدن، ولی همینطوریش هم نگاه کنید خیلی باحال شده. همینطور که میبینید خوب قاطی شده. یه مقدار دیگه آیسین شوگر رو بهش اضافه میکنم و بقیه پودر کاکائو رو هم تو شلک میکنم. مجدد هم میزنم. خب حالا بقیه آیسین شوگر هم بهش اضافه میکنم. الان دیگه کرم کاکائومون آماده است. کاملا یک دست و خوش طعم شده. میتونین بذارین چند ساعت خنک بشه و بعد نوشیجان کنین. اگه داخل یخچالم قرارش بدین سفت‌تر هم میشه. من میخوام واسه بهتر شدن بافت موادم از یه قاشق لستین هم استفاده کنم.
الستین ضرر که نداره، هیچی، خاصیت هم داره. از لوازم قنادی هم میتونین تهیهش بکنین، قیمتش هم بالا نیستش. خب من میخوام کرم کاکائومون یکم خمیری تر و سفت‌تر بشه. میریزمش توی ظرف دیگه، یه مقدار با گوشت برقی میزنمش و 1.5 قاشق غذاخوری بهش نشاسته ذرت اضافه میکنم. بسته به سلیقتون میتونین نشاسته ذرت رو کمتر بریزین یا بیشتر بریزین، یا میتونین اصلا اضافه نکنین. یکم همش میزنم تا کاملا قاطی بشه. اگه نشاسته ذرت استفاده کردین، یه قاشق غذاخوری دیگه آیسینگ شوگر و یه قاشق چای خوری پودر کاکائو هم بهش اضافه کنین. الان دیگه کرم کاکائومون آماده است. یکم بهش استراحت میدم تا خنک بشه و جا بیفته. خب اینم از کرم کاکائوی جذاب ما. اجازه بدید من یه تستش بکنم ببینم چطور شده. عالی شده، خیلی خوشمزه شده. امیدوارم که شما هم درست کنید و لذتشو ببرید. من سعی کردم بهترین و کاملترین روش درست کردن کرم کاکائو رو بهتون بدم. برای این کارم چندین بار با روش‌ها و مواد مختلف کرم کاکائو رو درست کردم و تست کردم و بالاخره به این رسیپی رسیدم. برای همه ویدیوها هم من این کار انجام میدم و تمام سعیم اینه که وقتی شما از روی آموزش‌های من چیزی رو درست میکنین دقیقاً همون جوری در بیاد و ازش لذت ببرید. لطفاً شما هم برای حمایت از من ویدیوها رو لایک کنین، برام کامنت بذارین و برای دوستاتون هم بفرستین.